از جوانای وطن که بپرسی چیست آرزویتان، یا مرگ یا سفر کنه بر از این جهان. خواهرای ما محروم شده از رویاهایشان، کابوس سیاهی شده تقدیرشان. ای خدای مهربان خودت ببین حال ما را، سیل کو جوانای افغان غرق در درد و غم ها را. تنگدستی، بیچارگی، بیکاری و استرس، فکر فردا رو نمی کنیم، دنیا به هیچ هدفه. صبح که آفتاب میبرای میرویم بیرون، پشت شغل و می حلال ولی دنیا شده وارون. گلو پر از بغض ولی خاموش میمونیم، شب زیر کمپل با عشق خود میخوابیم. مادر پریشان ولی باز لبخند میزنه، میگه خیریت است و خودش هم ناامید نیست، اما دلش خبر داره که این زندگی نیست. امیدهای ما مرده، این دیگه زندگی نیست. کدام گناه را کردیم که باید بسوزیم، همه یا روزها را زیر خاک بپوشیم. دنیا ما را نخواست، حقیقت تلخ است، صدای ما خفش دل پر از درد است. ما در کوچه های تاریک و دنبال نور، ولی هیچ چراغی نیست، پر از راه دور. هر طرف دیوار، امیدا شده ماتم، ما را کی دید جز خدا در عالم. زمستون آمد ولی گرم نیست خانه، پدر خسته شد دلش پر از بهانه. خواهرای ما نشسته با چشمای تر، به یاد روزایی که گم شد بی خبر. میشینه کنج اتاق اشکای شاری میشه، گریه میکنه تا که بشنوه آسمان صدای شه. اما اینگار که بسته شده همه راه، زندگی خوب بود ولی حال شده تباه. حق ما این نبود، خدای خودت بگو چی کم داشتیم که موندیم در برزخ پر از درد. زندگی ساده چرا برای ما حرام، ما خوب بندتیم ولی موندیم ناتمام. خدا گم کنه تارکی از خاک ما، رحمت بباره نجات بیاید درای ما. ما را ببخش اگر گله داریم، دل خسته است ولی باز دعا داریم. از جوانای وطن که بپرسی چیست آرزویتان، یا مرگ یا سفر کنه بر از این جهان. خواهرای ما محروم شده از